خب عرض سلام و ادب مخاطبین عزیز کانال مستر محمود. دوستان همراه ما باشید. یه سلام علیکی بکنید اینجا و الان سری توضیحات خیلی مهم هست که خدمتتون عرض می‌کنم. میام خدمتتون. بفرمایید. اگه جون بفرمایید. الله حضرت. سلام. سلام. سلام صاحبی الله. خوبی؟ نه. سلامتی دیدار تو من قربونه شو سلامت بودی من میراسته من نه صار تا گوستن دیگه دو بلیه و دو بلیل اون سال خیلی خوننگاری. ها نیستونه پری نجفتن دارال پار بیشتر جفتن اون سال چند جن ده تا یکی شما بگیش خوبه واو برون شو پار بیشتر گرفتن بی؟ پار خیلی گرفتن اون سال بیشتری چی بی؟ درست. نگیرن ده تا یکی گرفتن لطفاً. اگه سی چای جدوشو پاک نیست چای خب میاد توضیح دوام خدمت بینندگان خدمت عرض کنم. دوستان تو ویدیوهای قبلی کانال مستر محمود، حالا خیلی وقت هم ویدیو نذاشتم تو کانال ولی خب قرار ایشالله دیگه به زودی محتوای خیلی خوبی براتون تولید بکنیم. یه سری ویدیو پارسال داشتیم که تو مستر محمود هم چند تا هم تو دورا در رابطه با محیط زیست و مخصوصا کشت درخت بلوط. بعد خوشبختانه یه سری حرکت ها پارسال زدیم، یه سری کارا کردیم که منتظر بودم جوابشون امسال ببینم و اونجور که انتظار میرفت حتی بهترم جواب داد. الان میرم نشونتون میدم کشتایی که پارسال انجام دادیم چه تو محیط حفاظت شده چه تو محیط آزاد. اینا رو پارسال گفتم تو مقیاس خیلی کم آزمایشی کاشتم. الان میریم نتیجه رو میبینیم و امسال انشالله قرار هم تو همین منطقه هم تو روستا و مناطق دیگه بریم، هم یک کار فرهنگسازی بشه، هم تو مقیاس خیلی زیاد میخوایم درخت بلوط رو کشت بکنیم. الان میریم از نزدیک میبینیم. دای تا بریم نشونت بوم نشون بینندگان بیم بلیچ پارسال کاشتیم بی بعد یه میره ببینیم یه توضیح خودی در هم لیلی بی من سه کوشش کردم سوس کردن فقط بی بشتی چه دیده حرکت شو چمه نه اصل کار همینه چه سوس چند دای سوس کردن. خب دیگه تا بریم هم بیا بریم یه سگم بکنیم ها سش دست درم. بعد اصلا چاک تایی رو چاریش اگر ناس دوستان عزیز، فقط اتفاقی که افتاده حالا نتیجه رو از نزدیک باید ببینید، بعدا خودتون ببینید. خیلی امیدوار کننده بود نتیجه کارهای پارسالیمون که میگم امسال قرار ایشالله اساسی بریم تو کارش. و اینکه من خودم چون واقعا اصلا عاشق طبیعت هستم، مخصوصا درخت بلوط به خاطر خیلی فواید بیشماری که داره و در ادامه در ویدیوهای بعدی و در همین ویدیو راجبش صحبت خواهیم کرد. خب گفتم خودم آزمایش کنم نتیجه کارهایی که خودم کردم و ببینم. حالا میشد که برم مثلا از کارشناسای مختلف استفاده بکنم، مقالات، کتابای مختلف بخونیم اینا، ولی گفتم بذار نتیجه آزمایش خودم باشه که با اعتماد به نفس و اطمینان بیشتر چیز بکنیم. خب از همینجا دایی سکو اینجا رو من پارسال از الان دیگه چون فصل سرما شد برگاشون ریخته خب، ولی هنوز مشخص. اینا رو پارسال به حالت تخمدون خواستم بریزم اینجا. خب
برابرتر از این همشون رشد کردن، ولی خب نتیجه‌ای که اینجا گرفتم حالا به شما بگم، به کسانی که میخوان این کار انجام بدن. خب خیلی خوبه این که یه جای بکاری که رشد بکن بعد انتقال به جای دیگه اصلا جواب نمیده. این کارو کردم جواب نداد، ولی خب اینا خودشون چیز میشه، اینا خود جواب میده. حالا یه سریشون خودشون حذف میشن و تو سالهای آینده ان شاءالله مثلا یه درخت تنومه از اینجا میاد بالا. یه مقدار اینجا کاشتم. خب اینا ببینیم دایره تو واس کنیم. ها اینا اینطوری واس کنیم. ها طبیعی. خب امیدوارم که این سوس شده مونه. دای بپا قربان تا مسئول این شدی برام که بکردیم نه مثل که شدن بیا تا بخواه نواز کنیم بیا تا دوی همه توضیح بده. این هم بگی همی داره. اینا میوه همین درخته. یه خورده بچشون نزیده ده خود به خود ریستن. من فصلشون چه دبر ریستن. دای تا بخواه درواز کنیم یه سوالی فقط سکو یه لحظه این فضانو بیه. اینا من قبلا توضیح دادم. خب بیا تراکم درختای بلوط که میشه این. خب تراکم اینا حدود 30-40 سال پیش اینجا بسیار اصلا قابل مقایسه نبود با الان که هست. خب و اینا را پدران ما اجداد ما بریدن. حالا شرایط اون موقع هم ایجاب میکرد شاید به خاطرش از زمین صاف بود. یه بخشی شاید اشتباه بوده باشم، شاید شرایط ایجاب میکرد به خاطر که کشاورزی کنن گندم و جو بکارن درخت‌ها اینجا رو کلا قطع میکردن که زمین آماده بکنن برای کشت. دایی حالا ما پرسم اون موقع که چند سال پیش اومد ایره اصلا موقعی که استارت ایران از این خصوص شروع کنه به کشاورزی نو میزان درخت همین اندازه بیا بیشتر 20 بی نه دایوسه کسی چی اومد هیچ کسی نمیده. کسی شو 10 تا نفری بی اومده هیچ کی ندید شو. من 10 متر کسی پیدا نبیا. نه ده هر چی از ما گا باز هر چی بی اومد هم معلوم نبود. غیر نه بزایشونه دزاشونه چه داستا بای بید تا دارو بیدن وسط آدمی دیدن بس بریدن شو زمین صاف بکنه چه آزاد بود گا کارسای گا بی تراکتوری نبی و گا کاری کردن همسی صوتن استفاده کردین همسی نبی خب حالا بیا تا بریم داخل ببینیم اصلا صوت شدن آنها دوستان من تو 2 تا آزمایش که پارسال چیز کردم تو 3 تا قسمت انجام دادم. یکی همین تخم‌دونا که چند جا دیگه هم درست کردم اینجا. یکی تو فضای محصور شده که با فنس دورشاب فنس زدم نشون دادم عزیز. خب بیا اینجا را فنس کشیدم که گوسفندا و حیونا نخورن بلوطا رو تا رشد کنن. یه چند تا تیکه دیگه هم پایین و حالا جای دیگه هم هست ولی خب اینجا نزدیکتر میریم میبینیم. اینم تو فضای آزاد کاشتم گفتم ببینم عذاب تعدادی که میکنیم چند تاشون رشد میکنه چند تاش حالا از بین میره توسط حالا گوسفندا و حیونا اینا اونم میریم میبینیم اصلا ببینیم رشد کردن یا نه. خب بیام از زیرو. خب اینجا از همین ابتدا بیا بیا از زاویه اوش بیا اینا خوشبختانه جواب داده. من یه 2 ماه پیش هم اومدم بررسی کردم. خب تمام بلوطا که اینجا کاشتم به طور 100% همشون رشد کردن خوشبختانه. الان برگاشون میگم به خاطر سرما برگاشون ریخته ولی خب مشخص هست. و من تا گوشه شو داشت سرما اذیتشون نکنه. نه این خوشو طبیعی دای چی بود نیست ممکن ببین. حالا بیا سه که دای ببین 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 هر کجا سوز شده نه نه سوران سوز شده های بهتره خب تمام سوز شده هر چی کار نشونه تمام سوز شده. این واقعا خیلی امیدوار کننده است. به به خیلی عالی. این رو دایر سلک یا این نشون دیدیم این رو
اینا ایشالا قراره هر کدوم بشه یه درخت بلوط تنومند اگه ازشون نگهداری بکنیم. خب آخرش یه میتونه قطعنده هست چشیدی ها. حتی هزار چشیدگی تمام سوس شدن ده. خیلی عالی خیلی عالی. بیا دیگه آقا نیاز نیست همه شده برین تا او سرسته کو. بیا من هر تعدادی که کاشتم بی همش اومنه بکنه. حتی سوس شدن. عالی عالی. خب خیلی عالیه. خب بیار تاستی بگم. عقیل هم بیار عزیز. خب دوستان واقعا جای امیدواری و من خودم شخصا خیلی الان خوشحالم که نتیجه کارم جواب داد و با این دوستمون آقا عقیل اینشون هم از دوستای بنده هستن و خیلی هم عاشق محیط زیست و کنن زندگی عشایری اینا هستن و یه سری صحبت باشو کردیم قرار یه سری همکاری با اون بکنن که تو فضاهای جدیدی که میریم جای دیگه که میریم من خودم واقعا دستنا که نمیتونم دوستان که علاقمند هستن باید همکاری بکنن بریم ان شاءالله خیلی برنامه داریم براتون و خیلی دوست دارم که حمایت بکنین. موضوعی که تو این کانال قراره ان شاءالله بیشتر بهش پرداخته بشه محیط زیست هست و حالا یه سری ایده دیگه هم هست اونا رو تو ویدیو بعدی بهتون میگم. ویدیو امروز مخصوصا من حفظ و احیای جنگل بلوط هست که اینا من تو چند مرحله تو مراحل مختلفی که در آینده میبینیم میخوام هم اولا فرهنگ سازی بشه تو هر روستایی که میریم یه سری صحبت ها بکنیم یه سری بزرگترهایی که هستن مثل مادرم کسای دیگه از اهمیت جنگل بلوط بگن تجربیات خودم باشون به اشتراک بگذارم در مورد کشت بلوط و تا جایی که میتونیم این درختان زیبا و مفید را احیا بکنیم. خب اینجا که جواب داد که پس کشیدیم دوستان حالا بریم تو فضای باز که حالا پارسال که من ویدیو گرفتم خیلی از مخاطبان گفته بودین که اینا که تو فضا بازه و دورشون حصار نیست همشون رو گوسفندا اینا میخورن ولی خب من خودم گفتم بذار امتحان بکنیم ببینیم اصلا چجوری میشه. البته نظر خودم هم موقع این بود گفتم مثلا من از هر 100 تایی که بکارم 2 تاشم که جواب بده 3 تاشم که جواب بده بس. حالا میریم میبینیم مثلا جواب داده نداده. اینجا که خوشبختانه خوب بود اینا همه رشد کردن. یه نکته خیلی خوبم در مورد درخت بلوط که هست خیلی درخت کم توقعی هست واقعا کل کاری که من کردم با یه بیل خاک رو برداشتم و یعنی کل کاری که من کردم این بود خاک رو با بیل برداشتیم یا با دست یا با هرچی اینا رو گذاشتیم و یه مش خاک زدیم روش تموم ولش کردیم رفتیم به همون خوب. الان میبینید که همشون سبز شدن و هیچی بریم دوبنم ببینیم اخیر هر جا که بینی هم گاه گوسفند ندارین گوسفند نداره گاه هیچی ندارین هم بکارین دست سوزی کنین. اگه تا با ماشین بریم ماشین بیاریم که یه خورده وسیله آوردیم سی سری با برو بیم شو تمام. سلام سلامتی؟ سلام علیکم. درود بر فریبا. حالا سلام خوبی؟ سلامتی زن. سلامت خوشونی. چه خبر؟ یه بگی لیما پارسال کاشتی به میرو. ها هواش نداشتی. اومه بررسی خوبی کنی؟ درست دارم. خدمت درس کنم. چه خبر دیگه؟ سلامتی قربونت. ولی خب واسه رو موسیقی دارم شو واسه برام. دست در نکنی. دست در نکنی هی بیم تو زحمت و هی. نه فیلم مردار من نرینه. فیلم مردار ها. کاش کنم اقیف اینو داد اوره بخش. با چه خبر؟ سلامتی. خوابگاه بینم تا حالا کلاس دارن دیگه نوردم. دست در نکنی. لیلا بیو بام. دست در نکنی.
داینا بسازم وحش آفری با هم صغار سلامتی شای و دیدیم. نه تا ما بریم یه بررسی کنیم یه بلیال بنیم حالا اصلا بشینید تا سوی میوه چیکار؟ سوگن بخش دست در نکنه. خیلی زحمت و قربونه شما یه سری میکنیم خب اینجا دوستان اینجا هم تو دو تا بخش کاشتم بلوط. خب یکی تو فرانسه بود که باز دوشون حساب کشم. اینجا خیلی مهمه، یعنی امیدوارم فقط این نتیجه اگه داشته باشه خیلی خوب میشه. چرا؟ چون اگه بخوایم تو مقیاس وسیع بکاریم تو طبیعت اصلا فنس کشیدن دورش و حصار زدن هم هزینه بره هم خیلی زمان بره. اگه این سبک جواب داده باشه که یعنی دیگه عالی میشه. اینو گوسنان دای نیومدی چوستی دو بیوست ما لای رو دومن بیدن گوسنان سیر نبی مثل گوسنان دا گرچشن شو هر کس بزرگ جا بسیاشونی کنه ایرو داشته تو؟ ما این قسمت کاش نیست پارسال تو؟ حتی ایرو 5 تاشون جای در بره خیلی زیاده. یعنی 5 تاشو بوی درخت بزرگی اصلا خیلی تا دار چیتنی تاوری بخوره بیامد اصلا من عمدن تراکمم بالا گرفتم پارسال رفتیم خواستیم میکنیم. حالا امسال باز تجرباتم خیلی بیشتر شده چون اونا رو هم لحاظ کردم. اونایی که قرار گوسفندا بخورن بر اثر عوامل طبیعی انسانی هر دلیلی از بین بره اونا رو لحاظ کردم. گفتم از هر ساعتا یکی دو تاشم که زنده بمونه خلاصه خوبه. نه خیلی شو سوق شده نه اینو نرماش واسه نه. خب اینو نه قشنگ سیل کنیم. تا هم او رو کاشته خب آها آفرین یو به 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 ببین حالا خیلی هم پیدا نیستن چون هم کوچیکن هم برگاش دیگه ریخته به خاطر فصل سرما و پاییز اینا. فصلی که بلش تا این بل همه درخت یه 3-4 تا از پیدا بوه. بیا هم هست. اینو در بابک کشونی کنه. در ریشه زیدنه. اینو در ریشه شونه زیدن ها. خب خب به همین نسبت هم بخوایم حساب کنیم بیان همین دوتا خیلیش در رفتن. خب یه بتا برای اونو که او رو بیرون کاشتیم بیان. خیلی عالی به این نتیجه این کاری که پارسال کردیم هم جوابی که الان گرفتیم اینم من میبرم تو منابع طبیعی شهرستانمون لردگون در اختیارشون میذارم. با اونا هم یه همفکری میکنیم ببینیم چه ایده های اونا دارن برامون چه ایده های ما داریم. کار مفیدتری بکنیم انشالله. و دوشو کاشون بیار.
دقت کنم روش واساده. بیا یه به به به. عالی. انشالله روی درخت دار تنومندی گروه Onu çağırım tete filan sos. İri. Fakat yaş orası sos tarafı. Onu çoğu sos çok iyi sos. خیلی عالی. یه چیز ده سیره دقت کردین. سکو درختلی که از شهر آوردیم کاشتیم اینا بهشون خوش بیان. بی اوی البته دلیلش اینه که اوشونه. ولی بلیتون مال همیرونه خو با شرایط که آب و هوای همیرو قطعاً خود یه سازگاره. یعنی تنها کاری چون که نگاه بویز جلو یه خود جلو بزنی سرش. درخت ولی او نخواهی دای خوش بزی سوزی کنن. دای بیا ایره وقت صحبت کنیم خوش جلو مراست خود میشه. خدمتت عرض کنم یه نکته دیگه. خدای صحبت چیزی داری توصیه توصیه چون که ای بگی و درد همه سی خرید آی هم سی انسان هم سی حیوان هم تمام گوستن دکو ای بگی نخری چیز مرسونه بین نربه مثل زوج خیتهشی دا ای بگی همونطور قدرت شو بود خیلی شو پاچی کنی هم سی چاج هم نون چاجی راستی کنیم که اصلا نون شو هم بعض نون چاجی الان داری بری پاچ کنی رو؟ ها نه Ne o bala paşa. بالا پاچ کنی؟ خب بیا تا این بیرون کاش نم بیپره سیدی کنی آدم اینا همش سوز بودنه اینا سبز شما برگاشون ریخته ولی خب هستن دیگه ریشه زدن و ساقاشون هم هست این بوزل هم بشیری به کوهان بیان خدا جالبی برا آفرین اون رو در فصلیه برا او که پیش وزن یه فصلیه در این پر رو بگی یاوز Teş. أحد. تش أحد. بری بالا سر نکنه چرا زحمت کشیدی بس
دست در نکنم قربون دست. فرمون خب میخوام میخرم دوست دارد. اومش که داری؟ ها دست در نکنه. دوست دارد. هر چی بوی فصلی داره. بده ایسا خب تو بشین اینجا یه بعد اشار کن رو داره بگید نبگید خود سوسو بدنه. این بعد اشار توشو. نه بعد بود آقا خیلی توضیح بدیم برو رو ببینم نه بعد خدا- از یان خدا- نکن چه بود. چه کنه. درخت از یاد نکنه خب نه اصلا درست الان اشار چه کنه ده یان. اشاری همون روشی که اصلا همیشه سینیم بود چون ها. بیننده لم ببینن استوری برین سینیم گاهی بگی رمسر شو سوی تینو شو. باید برن و تو بتینن ها. هر کوانی ترسر شو بعدی. این روش برین سینن ولی تاش بهتر بود. اگه تی خیلی حافظ میتزی تو خیلی نابود که میزیسته نه نه ده ازیاد شو نکنه بنفهم این خیلی خیلی نجره ما ده قدیم دست در نکنه یه دشت بزنم نه ده خواست ما روش چونه بشی تو بیا بعد به این روش هم زم شو کنیم ها بزن شو کنه آه. دازده شو کنه سیفری با خوش دم یه دونی گون بردم سی این انگاه اینا راحت ها بینه دستم بیننده دیگه. چون تو تابن داد تلیبان سنی بایی یه خسیو و دای سکو بیرون بیزمت یه توضیح هم سی بیننده عزیز میخوام خود بدی چون بهتر دونی و اینا چه استفاده به درخت و میوه بلی بوه ای بگینه ای بریم سی شخی گوسن بگی خره همینطور با پوست ریزی ها ای گوشون پوتی خره شو تا هزار دلار خشوره نخره آه. باقی شانی بیمین او گینی در دارین هستی بازدال زمستون بخره خب این شام پاچی کنیم این پوسته چنین بریدیم یه زیاد پوسته شامپو شگون فروشی زفت شو. بشگون زفت و زفت میچنیم ها خاصیت دارویی داره او زفت و ها سیر اون هم رنج مشک بشی وریم بند و رنجی کنیم درست. ده ای توریو اونین هم نون چاجی بریم آسیا و ایاریم شو ایوی میخیز نیم شو تا سه شوی بیم شو زلی چه زلی بوسه شو چه بخو بیاد بله. یه روها و اول بوسه هم لیلا شو کنیم بوسه هم نون چاجی هیلا چاجی هم هستوی خوی هم بزنم چی نون مثل نونه نون چاجی درست. هم سی دل درد خوبن سی کمر درد خوبن سی همه دستی از حال خوبن سی بسی خوب خب خب دوستان حالا این توضیحات عمدن من پرسیدم که بدن که بلوط چقدر فواید بسیار زیاد داره چقدر مخصوصا تو منطقه زاگرس تو دورانی که قحطی بود ها قطی همه بلوط نیخرده جان خیلی ها نجات داد یعنی اصلا از میوه بلوط خب یه آردی تهیه میکنن که یه نون مخصوص به نام کلگ و در کلم خیلی مقوی هست و اینکه خیلی هم در دسترس بود کلا درخت خودرویی هست تو طبیعت و نیاز به مراقبت هم نداشت و این تو شرایط بحرانی تو شرایط قحطی خیلی را واقعا نجات داد حالا اینا رو گفتیم که الان که خیلی داره از بین میره متاسفانه الان که دیگه ما هم حالا مردم بیشتر آگاه شدیم شرایط زندگی اینجوری شد که نیاز به بریدن چوب که دیگه نداره مثل قبلا این قدیما مثلا اینجا رو که خیلی بریدن از بین بردن یه بخش اصلیش دلیل اصلیش این بوده که از چوبش برای گرما استفاده بکنن برای سرما غذا تشت استفاده بکنن خب الان که دیگه گاز هست نفت هست که دیگه نیازی نیست و این باید فرهنگ سازی بشه باید جوانای الان چه پیر چه جوان چه بچه اینا آموزش ببینیم همه به سهم خودمون واقعا این درخت رو احیا بکنیم و ازش مراقبت بکنیم و از ارزشش برای هم دیگه بگیم شما مخاطبین هم حتما برامون نظرهای زیباتون رو ارسال بکنید تا از تجربه شما هم استفاده کنیم 3 سال از بید خون چه قطی اومد چه اصل نون نبی هیچ از می بگی ما نون چلجی راستی چردیم و وقت گوسنند هم بید دهلی دوی ماسی شیری باید همون چل تا ای قطی رو بده 3 سالی که و بید قحطی خون اومد چه بید خون دیدم بید زکلوتر 3 سالی که میگن قحطی اومد این بود که ملخ حمله میکرد هرچی گندم کش میشد گندم رو کلا میخورد میخوردش ولی خب دیگه بلوطا خلاصه ناجی اینجا بودن مردم اینجا بودن و تو این 3 سال آرد گندم نبود از آرد بلوط استفاده میکردن
الان باید خیلی قدردانش بود دایی. حتی هم قردانم هستیم هم شاچیم همین زمین از همون رتن تاریه شو ملخ رد منش دم صبح چون من به همون خدا دای مثل جلسه این مقدار کاری او بیچ جر صافش قدش شو تا صبح ملخ شو کامل شو کرد. تا صبح رت از من گاهی هیچ سوز نیست سفید تایی جلد می جلسه درست. و من دستم آوردن درم شکایت کردم سهم آوردن و من تا 2 ماه همین این در یک تمام سهم زدن اصلا دایی درخت بلین ما سیکس دوست دارم خب. همه دوست هم داره دای چقدر همسایه واقعا خیلی حالا جای صحبت داره. حالا بعدم باید کارشناسان مختلف بیرون صحبت کنن، عوامل مختلف توی یه ویدیو نیبو ارزش چه بگویید. ولی چیزیش خیلی خودم جذب شده یعنی که مثل همین مردم زاگرس خیلی صبور و با استقامت، خیلی کم توقعه، خیلی اگر درخت صدمه این نداره نه خوی او بریش نه دقیقاً. خوی کو بریش نه خوی میچین بگه زحمت زیادی بود فقط سوز کنی خوش بدزی سوزی کنی همه چی هم استفاده بشی کنی خیلی درخت دینی خواه یعنی قشنگ 24 ساعتی حواست بوشو ها اون چقدر بیشو کود بیشو دما فلان بیسار یعنی هیچ غیر اون سوز بستن کنی فقط بلین بوی زر خاش یا مش خاش بزنین سرش کارش نشد. بهترین سایه ایدت، بهترین بیشترین حجم میوه بلین ایدت چوب ایدت یا یه اون که زایی نگهداری کنه سی خوش سهولیت خو خیلی تاثیر داره قطعا. حالا این باز کارشناسا باید یارو میدونید بعد صحبتی کنن میزان حجمی که اصلا هم متنه خوش ذخیره کنه هم از طریق ریشش من سطح زمین نگهداری داره این خب خیلی فواید داره. حالا ان شاءالله تو ویدیو بعدی صحبت مفصل تر کنیم راجبش. و دوستان این موضوع بسیار جالبی میتونه باشه. میخوام که از این طریق هم فرهنگ سازی بشه برای کشت و احیای بلود و هم یه از این طریق میتونیم که بریم روستاها و فرهنگ‌ها و جای مختلف رو هم نشون بدیم که هم جذابیت بصری براتون داشته باشه دوستان و هم یه فرهنگ سازی کلی بکنیم توی منطقه در حد توانمون که دیگه انشالله امسال میخوام زور ما اساسی بزنم با تجربات سال گذشته. عقیلم که گفتم از دوستای بنده هستن و خیلی عاشق فعالیت محیط زیست هستن و امیدوارم که تو این راه بتونن که همکاری داشته باشیم با هم. انشالله که مهندس با کمایت بینندگان و کمایت شما که بتونه یه فرهنگسازی خوب بشه تو منطقه انشالله و با کمک هم بتونیم واقعا این فضا رو بهتر از اینه که هست آسازش کنیم انشالله. این یه جایی بود که 3 سال گوستن نخرشو بکاری شو اصلا ده دل دازدم نه سر چی گا بیا گوستن بیا اینم هر کوچه اون سال به خاطر چی بیوشتیه همه ماشی هی ایستونن و ایبرین شهرک سی گوستن در سی مقدوری نه ایبری. خب دوستان من بیشتر از این وقت رو نمیگیرم. خیلی خیلی خوشحال شدم که بعد از خیلی وقت چند روز 2-3 ماهی هست بکنم 2 ماهی نتونستم ویدیو براتون بکنم. الان دوباره استارت این کار زده شد که بشه دوباره باز با هم تعامل داشته باشیم تو این کانال و بتونیم با همکاری همدیگه تاثیرات مثبتی تو منطقه داشته باشیم. مرسی دوستون داریم هر کجای دنیا که هستین. خدا نگهدار. خدا نگهدار، فیروزی، اقتضا، خدا.